بسم الله الرحمن الرحیم. یک نکته اخلاقی که امروز میخوایم در خدمت شما بیان کنم اویه که از مشکلات پریشان نشین عزیزان من. از کرایسیس های زندگی همیشه شکست را فوراً قبول نکنین. انسان برایش مشکلات مایه، از لحاظ اقتصادی مایه، از لحاظ خانگی مایه، مختلف مشکلات از خود خو میگنی در دنیا هسته و بر انسان بعض اوقات هجوم میره، بعض اوقات انسان را شبقه مونه مشکلات. انسان باید فوراً داد و فریاد چی بور نشنه. مو نقطه را باید توجه کنید، نقطه عرفانی را، ویه که خدا همیشه قد از مو هسته، بسیار نزدیک است. خدا که جلوه های قد از مو هسته. حضرت آدم علیه السلام را وقتی که از بهشت بور کرد، حضرت آدم بسیار گریه کرد. خدا گفت زیاد گریه نکو، ما که تو هستم. ما جلوه از ما نمونه حضرت حوا هسته، حضرت حوا که تو هسته. نه ای که خدا نخواسته مو اینجی منفی در ذهن کو کس پایه که خداوند متعال تجسم شد در من حضرت حوا، نعوذ بالله. نه جلوه خدا. علامه طباطبایی رحمت الله علیه سیور میگنید گریه میکرد. گفت چرا گریه میکرد؟ ما جلوه خدا را، خوبصورتی خدا را ما بین زمین میگرنم، خوبصورتی خدا را ما میگرنم. خدا همیشه که از ما هسته. خدا مور فراموش نمونه. مشکلات بعض اوقات ما یاد بریز و مصلحت ها هسته که موشمو رشد کنی، موشمو طرف خدا بوری. بر حال امتحان الهی میه که وقتی که مشکلات سمات مو باید داد و فریاد مو باید بور نشنه. من خود خموم بعض اوقات بعضیا بسیار زیاد خونجیگر است، زود خونجیگر میشه، زود نالو فریاد چی بور میشه. باید صبر کنی عزیزان من. صبر میمونه از اینه که دستاخ و دستاخشته. نه زندگی خود جاری بیلی، کارهای روزمره خود پیش ببری، نو برنامه ریزی ها که استکنی. یک فرد انسان از منی خانه انسان فوت مونه و با هیچ دیگه زمینگیر نکنه شیره که این بور منزوی شونه و تنها زندگی اختیار کنه که بابی مفوت کرد، مادر مفوت کرد یا یک فرد خانه مفوت کرد. نه، ما میگنی در من تاریخ امام حسین ولی انسان از دنیا موره شهید میشه. حضرت زهرا سلام علیها که تکیهگاه علی علیه السلام بود و یه اردو تکیهگاه دیگه خوب بودن، جدا شدن از دیگه خوب. علی علیه السلام زندگی خود جاری هشت. درست غم بسیار سنگین بود و او تکیهگاه تمامی از اینا رسول خدا بود. او از دنیا رفت. لذا خدا که از ما هست، ما باید خوبصورتی دنیا را درک کنی، خوبصورتی دنیا را باید بفهمی. نان مخری، اولادهای خود توخ کو، اولادهای خود بگی که این جلوه خدا هست، جلوه خدا هست. و انسان منیش میگنی که یک آرامش پیدا میشه، منی انسان یک سکون پیدا میشه، یک اطمینان قلبی که است انسان پیدا میشه. انسان لذت محسوس من از زندگی خو میگنی. در مقابلش در یوروپ و در اسلامی ممالک بعض اوقات خودکشی ها میشه. به خاطر چی؟ به خاطر از که او درک نکرده زندگی را، حقیقت چیه. خیال کرده می رنگارنگی دنیا هست که او منظور نرسید دیگه ما باید خود زندگی ختم کنیم، در حالی که در دنیا دیگه عذاب ها منتظر شی هسته. خداوند متعال شما را حفظ کنه و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.